تا من این جعبه رو باز میکنم رمز وای فای تو بمیدی؟ مهمون میاد خونه رمز وای فای میخواد؟ نه هم نمیشه گفت. راهکارش چیه؟ راهکارش؟ دنبالم بیا که بهت بگم راهکارش چیه. کافیه توی مرورگرمون آدرس آی پی مودممون رو وارد بکنیم و وارد صفحه تنظیماتش بشیم. ببینید این اول کاری به من وای فای چند تا نشون میده. یه دونه مای میلاد داتای آر نشون میده. دیگه که ندارم، همین یه دونه است. اینجا توی تنظیمات مودم یه چیزی داره به نام گست وایرلس برای مهمانه. تنظیماتش چیه؟ این اولی و دومی کاری نداریم. اینجا رو میتونیم فعال بکنیم که براش حد اکثر محدودیت دانلود بذاریم یا حد اکثر پهنای باند برای آپلود بذاریم. میتونیم هم نذاریم. این از این قسمت. اینجا باید فعالش بکنیم. یه دونه اسم دلخوابش میدیم، مثلا میذاریم تست. میگه چند تا مهمان میتونه بهش وصل بشه، من میگم حد اکثر 32 تا. امنیت بخواید براش بذارید فعال میکنید. زمان بندی هم میتونیم براش انجام بدیم. من میذارم روی تایم اوت، یعنی بعد 2 ساعت و 10 دقیقه که وصل بود دیگه کلا دیزیبل بشه، یا هم بذاریم روی اسکیجول و زمان بندی بکنیم که در طول